ما الحمدلله مسلمانیم، لیکن در مسئله پول همه فراموش میکنن، از همون مسلمانای سخت‌ترین تو امروز. میدونن مثالی که یک روز پیش از رمضان یعنی آنها بنیادشون به همین آمد با هم میروند. حالا سیر نکرده ایم. عموما کریتری اساسی تحلیل اینها در از چی عبارت است؟ پول داریم، پر از آدم گرچنده که بیام ما میگیم کم بغلیم، ناداریم و غیره و غیره، ولی بیگو میشود شما از افطار روید جا نمیابید در رستوران. یعنی این نشونه اون است که مردم ما امکانی خوبی مالی دارن. یعنی شما خوشبین هستید برای من از اول خوشبین بودم و در تکیه به اون تجربه و به اون چیزی که میبینم برای آینده هم خوشبینم. عموما همین رشد اقتصاد تاجیکستان با چی وابستگی دارد؟ با استحصالات. به خاطر تحلیل میروید. به خاطر تحلیل میروم. چی شما ناراحت میکنه در بازار؟ همون نبودن حسابداری. ببینید قرض هم مال است. میفروشن. فایز قرض نرخ قرض است. ما باشیم بعضی تاجیکی علم های نداریم، اینهای اقتصادی قریب که نداریم. سلام بیننده عزیز، این برنامه با دلیل است که توسط یوتیوب کانال پرس تیجی پیشنهاد شما میگردد. در مهمانی ما قرار دارند دکتر علم‌های اقتصادی، پروفسور، در گذشته رئیس بانک ملی تاجیکستان، وزیر رشد اقتصاد و سودای تاجیکستان و همچنین نماینده تاجیکستان در اروپا بودند. استاد خوش آمدید برای صحبت که رضایت دادید. ما البته در این برنامه اطراف مسائل اقتصادی از جمله وضع اندازبندی، وضع سرمایه گذاری، مشکلاتی که در این ساحه هست ما همراه شما صحبت میکنید. برای اون که با فعالیت آموزگاری مشغول هستید چی مشاهده میکنید برای در شرایط امروزی اقتصاد تاجیکستان؟ خب من که فعالیت کاری خود را از دانشگاه شروع کرده بودم، بعد ختم دانشگاه خب بازگشتم به دانشگاه، بعد کار در پارلمانت پیشوای معظم ملت من رو به وظیفه دیرکتور انستیتوت اقتصادیات و دموگرافی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان تعیین کردم و دوام 3 سال است که من در آنجا فعالیت میکنم. خب انستیتوت تحقیقاتی است، تحقیقات‌های بنیادی، یعنی ما موضوعهای معین داریم و وابسته به این موضوعها عالمان رو به هم آوردیم در شکل یک شعبه و این شعبه ها از روی موضوعهای معین کار میکنن دوام 3 سال، 4 سال، 5 سال و نتیجه های تحقیقات خود ما پیشنهاد میکنیم با ساختارهای دخلداری دولتی. فصل بهار، ایام کشت و کار نیز فرا رسید. امانت بانک با مقصد سهمگذاری در سمت یکی از هدفهای استراتژی مملکت، تامین امنیت عضوقواری و رشد ساحه کشاورزی جمهوری، اقدام پیشنهادی قرض‌های امتیازناک را تحت عنوان بهار 2023 راه‌اندازی نموده است. اقدام بهار 2023 با همه ساحه‌های خواجگی مملکت، دهقانان و فرمران پیشنهاد می‌گردد. مبلغ قرض تا 500,000 سومانی، معیار فایز سالانه با پول ملی 18%، مهلت قرض تا 36 ماه. اقدام تا 30 اپریل سال 2023 عمل میکند. در نظر است که مهلت اقدام تمدید شود. اقدام بهار، اقدام فیض بخش. معلومات بیشتر طریق تلفنی 1885. امانت بانک، بانکی مردمی تاجیکستان. در یکی از مؤسسه عالی با نفوذ ما که دانشگاه مالی و اقتصاد است با دانشجویان درس میگید و ضمناً مسئله های اقتصادی رو نیز پیگیری میکنید که در فضای اقتصادی تاجیکستان البته این کدام نویگری هست و تا کجا مشکلات های بوده راه حل رو میبند. نگاهتان به وضع اقتصادی کشور چگونه است؟ البته اقتصادات جمهوری تاجیکستان در وضع جهانی شوی این گوییم که یک قسم اقتصاد جهانی است و اقتصاد تاجیکستان نمیتواند که به پیوستگی با اقتصاد جهانی رشد کند. تغییرات‌های در اقتصاد جهانی می‌شود، تغییرات‌هایی که با آنها مناسبت‌ها در بین دولت‌ها، مناسبت‌ها در بین اقتصادات با وجود میان ابخواه ناخواه به اقتصاد تاجیکستان تاثیر می‌رساند. ولی خوشبختانه سیاست امروزه حکومت جمهوری تاجیکستان تحت روبروی پیشوای معظم ملت این است که ما باید همساله رشد استوار اقتصاد تاجیکستان رو تامین نماییم. ببینید اگر شما دقت داشته باشید سال گذشته اگر شروع کنیم از سال 2020 پاندمی یا که او کسلی وزینی که در تمام جهان بود و به تاجیکستان آمد و اقتصادیات ما تاثیر کرد
البته در اون وقت ما بعضی چهره‌ها اندیشیدیم که تاثیرش کمتر بود. بعضی کشورهایی بودن که عموما اقتصادشون پایان رفت و ما وقتی که تحلیل کردیم همون وقت من مثلا برآمد کردم در روزنامه‌ها و گفتم که من کردن اقتصاد بر ضرر ماست، چون که ما کشوری هستیم که در سطح رشد قرار داریم و من کردن این با سطح زندگی مردم ما تاثیر میرساند. چرا که میدانید مثلا وظیفه اساسی و که مقصد عالی حکومت جمهوری تاجیکستان این بلند برداشتن سطح نیکولی مردم است. سطح نیکولی مردم باشد از روی نشان دهنده مجموع محصولات داخلی به هر سری اهالی بها داده می شود در سطح جهانی و اگر ما کار نکنیم پس ما استحصال نمیکنیم. اگر ما استحصال نکنیم حجم عمومی استحصالات ما پایان می رود و این نشان دهنده پایان می رود و وابسته به این نشان دهنده با بها میدین با ما مناسبت میکنند. بنابراین سال 2020 گرچنده که ما مجبور شدیم مثلا بازارها رو محکم کنیم، خب بعضی کارها رو بعضی مؤسسه ها رو حدود فعالیتش رو تنگ کنیم یا که کم کنیم، ولی در اصل ما توانستیم که رشد اقتصاد تاجیکستان رو تا سطح 4.5% تامین نماییم. یعنی رشد مجموع محصولات 4.5% بود و سال 2021 باشد رشد اقتصاد تاجیکستان 9.2% بود، حالا که در سطح جهانی 2-3% است و سال 2022 8% بود. سال اگر مجموع محصولات داخلی در سال 2021 98.9 میلیارد رو تشکیل کرده باشد، در سال 2021 15.7 میلیارد رو تشکیل کرد. یعنی اقتصادیات 8% بالا رفت. شما در مورد رشد اقتصاد تاجیکستان گفتید که سال گذشته 8% تامین کردید، بله؟ اما دیروز یک خبر پخش شد که در رسانه‌ها بانک آسیایی رشد تحلیلگرانش همین خیلی اشاره کردن که سال آینده وضع اقتصاد تاجیکستان گویا نگران کننده است و همگی تا 5.5% تامین میگیرد و سال 2024 بعد از اون اصلاحات هایی که در سمت اقتصادی صورت میگیرد این جای را پر میکنه. این ببینید وقتی که آنها با ما بهاگذاری میکنن آنها بیشتر تکیه میکنن به اون تحریم هایی که نسبت به فدراسیون روسیه شده است. مثلا سال 2022 بانک عمومی جهانی گفته بود که اقتصاد تاجیکستان در سال 2021 این پیشگویی کرده بودن برای سال 2022 گفته بودن که اقتصاد تاجیکستان سال 2022 3% بالا می رود. همین بانک آسیایی روش گفته بود که 2% بالا می رود و اساس گرفته بودن تحریم ها نسبت فدراسیون روسیه و تاثیر آنها به تاجیکستان، ولی در اصل ما 2% و 3% نه 8% بالا رفتیم و این پیشبینی های نوشان هم علاقمند است به همون تحریم ها، با او جنگی بین روسیه و اوکراین و تاثیر آنها و بنابراین من فکر نمی کنم که مثلا دیگر شدن وضع اقتصادی روسیه میتواند تاثیر رساند به وضع اقتصادی ما. ممکن کمی تاثیر رساند، ممکن یک بند فایزی باشد، اما رشد اقتصادیات در اقلا در همون سطحی که هست من باور دارم که باقی میماند، چون که اگر شما دقت دید پیوسته کارخانه‌های نو پیدا شده ایستادن. ببینید جناب ولی در یک سفر آخرینشان به قسم شمالی مملکت چقدر کارخانه‌های نو افتتاح کردن که همه این استحصالات است، همه این جایهای کاری است، همه این سهم علاوه‌ای به رشد مجموعی محصولات داخلی برای اقتصاد مملکت است. عموما سازمان‌هایی که در داخل تاجیکستان فعالیت دارند بیشتر وضع اقتصادی رو بر رشته تحلیل میکشند و پیوسته پیشگویی میکنند اقتصاد کشوری ما رو. عموما کریتری اساسی تحلیل اینها از چی عبارت است؟ بعد از اینکه تکیه به تحریم های و اقتصاد بیرون میکنند. آنها اول میگیرن فقط رقم هایی که ما داریم همه را جمع میکنن و با با تاثیر عامل های بیرونی او را اثر نو حساب میکنن. همین است. بنابراین در پیشگویی های سال گذشته و هم در پیشگویی حاضره اونها بیشتر به همون تاثیر بیرونی تکیه میکنن، چون که در داخل میبینن که ما روش کرده است، میفهمن که پیوسته کارخانه نو شده است، میدونن که سطح زندگی مردم بهتر شده است، میدونن که این رستوران ها پودویم پر از آدمن، گرچنده که ما میگیم کم بغلیم ناداریم و غیره و غیره، ولی بیگو میشود شما از افطار روید جا نمیابید در رستوران ها. یعنی این نشونه اون است که مردم ما امکانی خوبی مالی دارن. البته اگر مبلغ نداشته باشه چگونه او اویله شگرفته تمام اویله 12 نفر افطار در رستوران میکنن نه در خانه. البته این معنی نداره که همه همین خیلی است، ولی حصه آنهایی که دارا هستند زیاد شده است. یعنی شما خوشبین هستید برای من از اول خوشبین بودم و در تکیه به اون تجربه و به اون چیزی که میبینم برای آینده هم خوشبینم.
عموما همین رشد اقتصاد تاجیکستان با چی وابستگی دارد؟ با استحصالات. اصلا استحصال روی اقتصادیات این خواجگیداری است. سفربر کردن این مردم برای آنکه خودشون رو از حساب استحصال و خدمات تامین کنند. وضع صاحبکاری سرمایه‌گذار در تاجیکستان چگونه است؟ شما که ببینید تاجیکستان به هر حال کشوری نسبتاً خردتر است. ما کشوری البته یگانه ما کشوری یکی از اعضاهای فعالی سازمان عمومی جهانی سوداییم، خصوصا وابسته به تشبس‌های پیوسته جناب عالی ما را خوب میشناسند امروز. ولی خوب بگیم که مساحتمان اونقدر کلان نیست و بالای این اکثرا کوهستان است، 93%. با او 7% دیگری که هموارش هم میگوییم اونقدر هموار نیست، این از کوه ها فرآمده است، یعنی نیشیب است. و زمین ها هم اونقدر حاصل خیز نیستند. اینها زمین های سیاه‌زمینی اوکراین و مثلا قسم قوقاز روسیه نیستند. بالای اون ما سرعت بلندی زیادشوی اهالی داریم، پیوسته زمین ها رو بیشتر داده ایستادیم برای تامین طلبات اهالی با حولی و غیره و غیره. و ما میتوانیم که فقط استحصالات از حساب حاصلناکی مهنت، بلند برداشتن حاصلناکی مهنت و جاری کردن نوآوری های دیگر زیاد کنیم. ولی خواهیم نخواهیم موضع محدود است. معیار معینی رشد اقتصاد از روی فایز گیریم. برای تاجیکستان چند فایز است؟ مجموع محصول داخلی در نظر دارم. معیاری عمیق نیست. چقدر زیاد شود همقدر خوبتر است. یک زمان شما در برابر شما کارشناسی مسائل اقتصادی هم از وضع صاحبکاری عموما کودکسی انداز و دیگر مقاماتی که بیشتر سنجش میکنن و صاحبکاران را میانشکن میکنن نگرانی میکردید و ببینید بعد از اون که نگرانی ها شد کودکسی انداز قبول شد. تا کجا همین برای صاحبکاری ما سابقه آورد که مثلا سرمایه‌شون با بیرون نرود و در تاجیکستان دوام تن کارشون رو تا یک درجه سبکی آورده و شماره اندازها پیش از همه کم شد. نظامی مأموری کنانی انداز دیگر شد. امروز انداز سپرنده میتواند که با کمیته انداز نرفته در همون از اتاق کاریش حساب و کتاب کند و حسابات پیشنهاد کند و غیره و غیره. برای قسم زیادی انداز سپرندگان امتیازهای بیشتر داده شد. مثلا ما 170,000 خواجگی دهقانی داریم. در اونجا بسیار نظامی ساده هست. یا که ما 105,000 پتنت داریم، پتنت دهنده. اینها میروند پتنت میخرن، قریب که حسابات نمیدن، آخر سال فقط دیکلاراسیون پیشنهاد میکنن. یعنی آزادن. ولی یک نازکی است. وقتی که کس یک میسپرد اندازه بگذار همین پتنت 300 سامانی است فرض کردیم. ولی وقتی که نمیدوند که در اصل او چقدر باید در اصل سپرد، او دویم ناراضی است. در اروپا نیست چون فعالیت کردید اونجا این خیلی فعالیت پتنت نیست. اونجا هر یک قدم، هر یک فعالیت که اگر با پول سر کار داشته باشی باید که با قید گرفته شود. در موردی اقتصاد پنهانی زیاد میگن. آیا در تاجیکستان وجود دارد؟ اینم البته این وابسته است باز به همو نظام حسابداری. ما الحمدلله مسلمانیم. لیکن در مسئله پول همه فراموش میکنن. از همون مسلمانای سخت‌ترین تو امروز. می‌بینید مثالی که یک روز پیش از رمضان و یا که یک هفته پیش از رمضان و بعد اول هست. دولت ببینید نرخ رو میبردارن. گوشه که همون بچه‌های در بازار شتگی حاجی ان. یعنی آنها بنیادشون به همین آمد با هم میروند. حالا سیر نکرده ایم. یعنی ولی ما از همون نظام آمدیم و در همون شرایطی باشیم که حالا چشم ما گرسنه است. اونها که در بازار میشن فکر نمیکنن کم بغلن. اینا با صنف میانه داخل میشوند. اینا درآمد دارن. از همه دهشت آور برآوردن نرخ‌ها این وقت پاندمی بود. ببینید همه اون بچه‌ای که در اپتیک کار میکنن همه مسلمانن. لیکن همین که دهشت پاندمی سر شد یکی بار نرخ‌ها را 10 برابر 20 برابر بالا بردن. منیست یک گروه بودن که با مردم همچون به گوسفندا نگاه میکردن که انا میتوانیم هر کام اینو کفونیم. این همین اگر یک کس تحلیل کرده برای رو ببیند فکر میکنم که این نشان میدهد همین ماهیت ما را نشان میدهد. عموما همین فرهنگ فقط در جامعه ما است یا در کشورهای دیگر که شما بیشتر سفر داشتید جای دارد؟ ببینید مثلا در اروپا یا که امروز در روسیه شما این کار کردن نمیتونید. چون که مثلا اگر شما در مسکو اگر یک دارو خریدنی باشید
شما با اینترنت می‌دروید همون داروی میزنید الکی پیشنهادها میشود که در این اپتیک اینقدر پول است، در این اپتیک اینقدر پول است، در این اپتیک اینقدر پول. الکی مثلا اپتیکایی که میخوان نرخ بالا برداشت نمیتونن برای که این آدمو دیگر اون اپتیک نمیروند. لیکن در مو این نیست. شما اگر یک داروی خریدنی باشید شما میروید همون اپتیک و همون چی نرخ میگوید با همون میخرید. یعنی شما امکان انتخاب ندارید. در اونجا امکان انتخاب است. در اروپا یعنی به دست یک گروه هست که بازار اداره میکنن زیر تاثیر خود نگاه میدارن. هست مونوپول واقعی، هست مونوپول بگیم که پنهان، آنهایی که در حقیقت یک نمودی مولا میفروشن و حرکت میکنن و این خواهی نخواهی هست، این حرکت میکنن که دیگران در اینجا نباشن. لیکن در بازار باید شرایط های معین شده است که دیگران وارد بشن. وقتی میبینن که مثلا استحصال و فروش همین نمودی محصولات مفید است، اونها وارد میشن، مثل میگم که استحصال قالین ها یا کسان محصولات دیگر. ببینید طلبات وابسته به ساختمان، طلبات به همین تریزا زیاد شد و ممکن از در دوشنبه ممکن 50-60 شرکت استحصال کننده همین تریزا ها است. بازارها یعنی تنظیم و نظارت رو از دست دادن. ساختارهای مربوطه که مثلا دائمی نظارت کنن و نگذارن که نرخ محصولات نیاز اول از بودجه زیادتر یعنی به میزان پیشنهاد کرده شود، تا کجا همین ساختارهای تنظیم کننده فعالیتش موثر است که توانند همین پیشگیری کنند هر گونه حالت‌های بالروی نرخ محصولات رو. خدمات ضد انحصاری هست. خدمات ضد انحصاری یا ساختارهای مربوطه هستند. ببینید اقتصاد بازاری نمیپسندد دخالت به بازار رو. ببینید شما استحصال کننده هستید، مثلا شما گاو دارید، گوسفند دارید، شما گاوتان رو به بازار میبرید، شما نمیگذارید یک دخالت کند به نرخ گاو شما، دلال دخالت میکند. خیر این میگوید که کاری وی است. اما اگر اسپرین بیاد که گاوت رو مثلا 5000 نیست 4000 فروش، شما قبول ندارید. فقط رقابت میتواند که کسی دیگری که درباره شما گاو فروخته شده است و میبینید که اگر با اون نرخ فروشد شما با اون نرخ نفروشید، شما گاوتان هیچ کم نمیفروشید، او شما را مجبور میکند که دیگر شد. برای این راههای تنظیم هست، دولت تنظیم میکند، قانون است. ولی در حالتهای علایق، در حالتهای معین ما داریم اگنتی ذخیره های دولتی که دوام سال محصولات میخرد، ذخیره میکند و اینها زمستان مثلا وقتی که میبینن که نرخ محصولات بالا در قطار دیگران، در قطار سایکولون محصولات میبرن. ولی حقوق ندارن، میگن که حیدر تو این مالتا با این نرخ فروش. خودتون به واسطه به بازار میروید خرید محصولات میکنید؟ من چند وقت یک بار میروم. من الکی از اون بازارهای چون فرزندم هستم، الکی من با فرزندم زندگی میکنم و اداره گویم که مالیه داخلی اولوی در دست او است. ولی من چند وقت یک بار میروم، چرخ میزنم، میبینم، صحبت میکنم، چون که همچون اقتصادچی من باید وضع بازار را دانم. به خاطر تحلیل میروید؟ به خاطر تحلیل میروم. چی شما ناراحت میکنه در بازار؟ همون نبودن حسابداری. ببینید ما هممون در کیسه‌مون حاضر کارت های بانکی داریم. ولی اصلا ما کارت های بانکی رو برای گرفتن پول نقد استفاده میبریم. بانکمات ها رو برای گرفتن. ما کسیرهای بانک ها رو عوض کردیم به بانکمات ها. البته از یک چیز خلاص شدیم، از پاره‌گیری کسیر رو بیم. ولی خراجات زیاد شد و کم نی. چون که یک بانکمات کمش $15,000 می ایستد و هر روز این بانکمات 2-3 کس آمده پول وارد کردنش در کار، پول از اونجا گرفتن. یعنی خدمت رسانی همون است، خرج همون است. وقتی که در خارجه بانکمات ها برای پول نقد هستند، برای پول گذرانی هستند و غیره و غیره، ولی خارجی از 20 یورو زیاد نمیگیرد در چند روز. خارجی هیچ وقت معاش نمیگیرد از بانکمات. همه در سودا فرقش نیست، در بازار است، در کجا است، همه با کارت حساب کتاب میکنن. و وقتی که با کارت حساب کتاب میکند همه او با قید گرفته میشه. البته در بازار کی چقدر میفروشد معلوم است، در اون سطورهای داخلدار آمده است که من اینقدر پول اومد به حسابش، اینقدر رفت و از روی همون اندازبندی میشود. در ما این چیز نیست. البته بعد فرهنگ مناسبت بازار آدم‌ها را مجبور میکند که کمتر مهربان شوند
чунки клиент нагурезад дигару дигар ва баъд шароитҳои бозор бояд беҳтарин бошад. мо оҳиста оҳиста бояд аз ин бозорҳои калон даст кашем, мо ба мағозаҳо гузарем, марказҳои бузурги тиҷоратӣ бояд марказҳои тиҷоратӣ гузарем. ба ин бозор ин хоси гӯем ки кишварҳои қафомонда аст дар ин шакл. устод, шумо солҳои зиёд дар аврупо фаъолият кардед, таҷриба гирифтед, мушоҳида кардед, солҳои зиёд дар бонки миллӣ роҳбар будед, вазъи низоми бонкӣ хуб медонед ки дар кадом ҳолат қарор дорад, зимнан дар вазорати рушд ва савдо. аммо як мушкилот дар низоми бонкӣ мо вуҷуд дорад, фоизи банди қарз ки бисёр дар ҳолати баланд қарор дорад. умуман сабаб чи аст ва меъёри муайян бояд вуҷуд дошта бошад дар низоми бонкӣ барои пешниҳоди қарз? вобаста ба меъёр бояд ки қарз аз сатҳи таваррум каме боло бошад. сатҳи таваррум ба ҳисоби меояд таварруми мо солҳои охир 6-7% аст. дуюм вобаста ба талабот аст. қарз ҳам мол аст, мефурӯшанд. фоизи қарз нархи қарз аст. агар талабот ҳаст ба ҳамон фоиз медиҳанд, агар талабот нест намедиҳанд. то вақте ки талабот баланд аст, фоиз баланд мешавад. дар бонкҳои мо талабот зиёд аст. талабот ба қарз зиёд аст, мегиранд. бибинед банк гӯем ки сохторе ҳаст ки аз ҳисоби пули соҳибаш ташкил шудааст ва ҳуқуқ дорад миқдори муайяни маблаға ҷалб кунад. фарз кардем ҳеҷ кас барои қарз намеравад ба банк, чӣ кор мекунад? ӯ зарар мебинад, маҷбур мешавад маҳкам шавад. вале банкҳо кор карда истоданд. банкҳо масалан 370 миллион даромад гирифтанд ва ғайра ва ғайра. фоизи қарз дар баробари арзишаш, дар баробари хароҷотҳояш вобаста аст аз хавфи қарз. агар шумо мегӯед ки ба ман қарз деҳ, банк мепурсад ки чӣ дорӣ, мегӯӣ чӣ надорам, бояд ки фоизаш чунки ваяш баланд аст, хавфаш. аммо шумо касе аст ки доим аз банк қарз мегиред, моликият доред, ҳама чиз доред, хатар нест, банк метавонад ки дар болои ҳамун маблағе ки дорад 3-4 фоиз монад, гӯяд ки 10 фоиз биё гир ё 12 фоиз, чунки ба шумо бовар дорад. ба назар мегирад. албатта хавфи қарз аст. ин хавфа кормандони бонк ба назар мегиранд ҳангоми муайян кардани фоизи қарз. ва баъд қарзгиранда озод аст. шумо бибинед дар донишгоҳ дарс мегӯед ба донишҷӯёни риштаи иқтисод, яъне онҳо оянда бояд дар блоки иқтисодӣ фаъолият кунанд ва дар ниҳодҳои молиявӣ кор кунанд. сатҳи азхудкунии донишҷӯён, яъне иқтисоддонҳои оянда чӣ гуна аст? шумо пайваста бо онҳо ҳастед. мо боз бармегардем ба ҳамон низоми кредитие ки буд, чанд сол пеш суҳбат карда будем ва ман он низомро танқид карда будам, на барои он ки низоми бад аст. низомест ки ба психологияи мо мутобиқ нест. ва имрӯз аллакай донишгоҳҳо баргашта истоданд ба низоми анъанавӣ, яъне бевосита муаллим ва донишҷӯ. ҳатто кӯдакои мо мактаб на барои он мераванд ки мехоҳанд, барои он ки мо онро мегӯем рав. агар камтар имкон шавад, агар як хунукӣ шаваду мактаб маҳкам шавад, хурсанд мешаванд. яъне мо талабот ба дониш, талабот дохилӣ надорем. вале имрӯз ман дар донишгоҳ дарс мегӯям, ман намедонам барои чи аст, вале мебинам ки ҳамааш қариб 80% меояд ва гӯш мекунанд. ман бо онҳо суҳбат мекунам. ҳатто гурӯҳҳои иловагӣ меоянд. масалан имрӯз ду гурӯҳ, як гурӯҳ иловагӣ омад, ман гуфтам чӣ лозим ба шумо? гуфтанд ки мехоҳем иштирок кунем. марҳамат. агар падару модар баробари мактаб фаъол набошанд дар раванди таълим, кӯдак саводи дуруст намегирад. мегӯянд ки дар оилаи хуб модар баробари фарзанд боз як бор дигар мактабро хатм мекунад. масалан муаллими дуюми ман модарам аст. барои ин вақт дар китобҳое ки ман навиштам барои донишҷӯён, ман навиштам ки ин китоби ман ба модарам бахшида мешавад, зеро ӯ муаллими аввалин ва беҳтарини ман буд. яъне нақши модар зиёдтар аст дар тарбияи фарзанд. албатта барое ки модар бештар аст бо фарзанд. албатта падарам бояд фаъол бошад, вале модар, кӯдак аз дасти модар ба мактаб меравад, вақте ки баргашта меояд бо модар мехӯрад. масалан то омадани инқилоби октябр дар қаламрави мо намехонданд. ягон ба ғайр аз ҳамун соҳаи динӣ мактабҳои вай буд, динӣ
مثلا بابایان من همش مکتب داشتن، چه از طرف مادرم چه از طرف مکتب تعلیم میدادن، تعلیم میدادن و غیره و غیره. و وقتی جنگ شهروندی من شنیدم از دهن ملاها که باید که مکتب نباشد، خصوصا همین رفتار خطای معلمان دوره شوروی در دوره روزه آب نوشاندن کودک‌ها در مکتب این یک بیرق شد در دست ملاها. ما باید همین دیدارو باید که نصیحت کنم در هم مکتب بچه‌ها را به مکتب، هم پدر و مادرانشون که دقت دهند به تعلیم و تربیت. چون اگر ما مسلمان سربلند می‌خواهیم، مسلمان سربلند از مکتب برمی‌آید، از دیگر جا نمی‌آید. پایه دولت نباشد به معارف استوار، دولت پاینده خواهی روی بر مکتب بیاید. شما اشاره کردید در مورد همون دانشجویان آینده اقتصادی، یعنی آنها ذوق و شوقشون هست در سمت اقتصادی، بله؟ البته هست. در تاجیکستان حالا شرایط بهتر شده است برای آماده کردن کادرهای رشته اقتصاد. البته بهتر نسبت آن که بود، در آن چیزی که من میبینم. من مثلا با دانشجویان روی راست میگویم که میخواهید خوانید، اگر شما برای خواندن آماده باشید، اگر نمیخواهید نشینید اینجا بیهوده. برای من فرق نداره، برای 2 کس درس میگیرم، برای 10 کس من همون معاش میگیرم و بفهمونم که همه البته اقتصادچی نمیشوی، ممکن یک تا صاحبکار میشوی، یک کار دیگر میره، یک تا میلیتسا میره، یک تا کارمند دیگر ساحه میشوی، ولی میخوای نمیخوای همین پردمت با تو در کار، در تمام مناسبات، در تمام زندگی، در عائله، در همه جا استفاده میبری. آینده اقتصادتون چگونه میبینید؟ در دیدن میخواهم. البته دوستان میخوام 5 سال 10 سالهای آینده. البته نه همه چیز از ما وابسته است. جهانی شوی است. همه تکنولوژی جهانی امروز وارد شده است. ببینید همه چیزی که ما میبینیم با شرافت جهانی شوی، همه چیزی که امروز داریم، امروز در گرد یک میز نشستیم، همه این استحصال خارجی است، یا که با تکنولوژی خارجی، با تکنیک خارجی استحصال شده است. سرحدها دیگر به طوری چه میگیم که ویرتوالی وجود ندارند. دیگر شما اگر میخواهید همین لحظه زنگ میزنید به آمریکا، با استرالیا، به هر کجا کره زمین، مناسبت ها دیگر. یعنی ما سخت پیوستیم با رشد جامعه جهانی. میخواهیم نمیخواهیم این به ما تاثیر میکند. تغییرات هستیم و رشد هر یک کشور از امکانات های اقتصادی ما وابسته است، پتانسیل. و ما همچون ملت ببینید از یک طرف همین شیر ما رو کشته است، از طرف نشانه اون است که ما ملتی هستیم که ریشه‌مون با قوت است، ارثیتمون با قوت است. چون که اگر متماتیک نباشی شاعر نمیشوی، یعنی یکی ارثیت های متماتیکی نداشته باشی، این دقیق شاعر نمیشوی. یعنی ما میتونستیم متماتیک شویم، هم فیزیک شویم، شیمیک شویم، دیگر، لیکن شرایط امکان نداد. بیشتر ما شاعر شدیم، بیشتر ما فقط شعر میکنیم و فکر میکنیم که ما شعر بگیم اگر ما بزرگیم. و از بس که تکیه‌مون، ریشه‌مون خوب است و فکر ما میتونیم که اقتصاد ما رو پیوسته رشد دهیم. البته ما نمیتونیم همه وقت 8% داشته باشیم، چون که همه تجربه تمام دنیا نشون داد که اما وقت سرعت بلند این 10% 11% میشود که اگر پیش مشکلی داشتند اقتصاد پس رفته بود. ولی بعداً آهسته ممکن ببینید همه مملکت‌های پیشرفته دنیا 2-3% میروند. یک سوال دیگر که شما در چندین شورای علمی اعضا هستید و پیوسته موضوع اقتصادی را پیگیری میکنید، وضع حمایه علم‌های دقیق یا مخصوصاً اقتصاد چگونه است؟ قناعتمند میکنه شما رو؟ وابسته به آن که در قلمرو جمهوری تاجیکستان کمیسیون اقتصادی که شده شد، امروز جوانان فعال شده ایستادند. امروز شماره حمایه ها خیلی زیاد شده است. ولی در علم های مثلا فیزیک، شیمی، بیولوژی و غیره بسیار کم است، چون که بعضی ما کم است. ما ممکن در بعضی سمت‌ها حتی شروع نداریم. ولی در علم های گومانیتاری، جمعیت شناسی، مثلا در علم اقتصاد زیاد شده است، چون که چند سالی که در ما شروع نبود بچه‌ها حمایه نکردند و بعد شکست اتحاد شوروی
روسیدانی جوانان ما بسیار کم شد. امروز جوانان روسی رو قدر خوب نمیدونند زبان روسی رو. ما باشیم بعضی تاجیکی علم های نداریم، اینها اقتصادی قریب که نداریم. ما اکنون ممکن یک 10 سال اخیر کتاب های علمی را به زبان تاجیکی می نویسیم کم و بیش. ما مثلا تا 10 سال پیش کتاب های درسی را به زبان تاجیکی نوشتیم که کتابی درسی این دانش واقعی است. یعنی ما به دانشجو چرا میتونیم که امروز هست، ما با او علم آینده رو نمیدیم چون که با او این ضرور نیست. او باید کارخانه میره، در کارخانه چیزی را داند که در اونجا هست کار کرده ایستادن و علم همون وقت پیش میره که بعض علمی باشد. ما بعض علمی مثلا در اقتصادیات کم داریم و در علم های بیولوژی، شیمیایی، فیزیک قریب که نداریم. 3 چیزی گویید که تکیه به آن کردن و پیشرفت اقتصاد مساعدت میکنند. یکم باوری به آینده، باوری به آینده تکیه میکند به وضع سیاسی، به وضع اقتصادی. تاجیکستان باید تنج باشد، آرام باشد. ما امین باشیم که آینده به ما تاثیر نمیرساند کشورهای همسایه. و اگر امین باشیم ما خب مهنت میکنیم، در قلمرو تاجیکستان میسازیم. خب چون که آینده باور داریم که من همه وقتی که برآمد میکنم در آخر یک شعار دارم با زبان انگلیسی است. بیشتر ما باید دولت سازیم که شرایط بهترین داشته باشد برای نبیرگان ما، چون که نبیرگان ما نگاه میکنن با شرایط امروزه و انتخاب میکنن که در کجا ایستند، در کجا زندگی کنند، در کجا کار کنند. ببینید امروز همش چشمش یا بسیارش به روسیه است، با امریکا است، با کشورهای اروپایی است، چون که میبیند که دیگران میروند. هرچند که ما در اونجا خدمتگاریم. بچه‌های ما که این تأثیری چی باشد؟ تأثیری اون است که دانشی که ما داشتیم و دانشی که امروز داریم با طلبات اونها جوابگو نیست. مکتبی که ما امروز داریم با طلبات اونها جواب. امروز کسی دانشجویی که مکتب ما رو ختم میکند با دانشگاهان داخل شدن نمیتونه، چون که نظام ما دیگر است. در آنها مثلا نظام 12 ساله است یا کمینی 11 ساله است. در آنهایی که با دانشگاه‌های عالی داخل میشن الکی در روندی درس در صنف 11 الکی اونها داخلن. مای مثلا سالی که او صنف 11 هست الکی او دانشجوی او میدونه که فلان دانشگاه او را الکی قبول کرده است و او را انتخاب میکنه. مای اون الکی او میدوند که عالی ختم نکرده است، یکی میدوند که دانشجوی فلان است، چون که نظام هم خیلی است، نظام هم خیلی طلب میکنه. ما اونی که صنف 11 ما را ختم میکنند الکی بیرون است از او نظام. برای همین ما باید الکی مکتب‌های رو سازیم که با همون نظام مطابق است. در نظر سرمایه‌گذاران خارجی بعضا بیشتر وقتی تاجیکستان گوید در پیش چشمشون افغانستان میاد. چرا؟ برای اینکه استان است. برای هر دش هم استان است، هر دش هم سرحد است. مثلا تا همینجا نیاین نبیاین نبینن با چشمشان باور نمیکنن که ما اروپاییم. ما اروپایی هستیم داشت چی؟ ما هند اروپاییم، زبانمون زبان هند اروپایی است. خودمون قریب به همون فرهنگ به اون نزدیک هستیم، وچنه مسلمانیم. و از بیرون از دور همون جنگ شهروندی ما که از او من 20 چند سال گذشته است، اونو همون کادرهایی که دیدن خونریزی و کله‌بری و بدبختی‌هایی که در سر ما بود در سر اون همون ایستاده است. چقدر که ما نشان ندیم، چقدر ما تشبث نکنیم، چقدر ما برآمد نکنیم، چیزی بد در سرش بسیارتر میمونه. این نقش بسته در تفکر، نقش بسته در تفکرش. وقتی من با اونها صحبت میکردم اونها فقط چیزای منفی میگفتن. اونها ما را فهمیدنشان مشکل بود، چون که نظام اونها دیگر است، نظام ما دیگر بود. ما با این سمر ما آیسته آیسته میرویم. البته ما شرایط ها را خوبتر میکنیم. ما بعضا برای اینکه سرمایه جلب کنیم با قسمی از ویو میرویم، با ضرر خودم ما بعضا کار میکنیم که بیایم بینن. در نظر امتیازات حتی همون تاجیکستانی که از تاجیکستان رفتن و نه اومدن فکر اونها درباره تاجیکستان حالی همون تاجیکستان است. وقتی که در مثلا اینترنت میبینن باورش نمیاد که کوچه‌های ما عمل لاله‌زار است. اساس سرچشمه همه چیز مهنت است. مناسبت با مهنت باید دیگر شود. ما باید مهنت رو دوست داریم. ما باید از کودکی فرزندانمون با اون روحیه تربیت کنیم که مهنت چیزی اساسی است. تو باید مهنت کنی. برای که مهنت جای خوبی مهنت یابی تو باید دانش داشته باشی. دانش داشته باشی. ما آیسته آیسته با همون اسکوستوی اینتلکت
ذهنی سنی خواهیم نخواهیم میرویم. از ما میبریم ماشین میشینیم، ماشین از جاش میجنبونیم که دو میکند که تو نزدیک شدی به مانیه. این چی است؟ ما باید الکی دونیم که برای چی ما از فکر نمیکنیم. ما از ماشین بهترین میشینیم، جیپ و غیره و غیره که گرد اطراف همه نشان میدهد. یکی ما فکر نمیکنیم برای چه خیلی گرد نشان میدهد. نمیریم هم میپرسد این از کجا پیدا شد؟ چه خیلی باید این نشان میدهد اطراف ماشین نشان میدهد که اگه چیز هست یا نیست. من میگم که تو فکر کن برای چه خیلی نشان میدهد یا خودت. یعنی فکرانه یا شما مجبور میکنم که او فکر کنم. من نمیگم برای چی. تو خودت فکر کن یا بیرون گردی ماشین گردین. یعنی مجبور کردن در کار که با طلبات وزیر زمان مطابق باشد جوانان. سپاس برای صحبت. آباد باشید. که دعوت میورد نکردید. آباد باشید. فصل بهار ایامی کشت و کار نیز فرا رسید. امانت بانک با مقصد سهمگذاری در سمت یکی از هدفهای استراتژی مملکت تامین امنیت عضوقواری و رشد ساحه کشاورزی جمهوری اقدام پیشنهادی قرض‌های امتیازناک را تحت عنوان بهار 2023 راه‌اندازی نموده است. اقدام بهار 2023 با همه ساحه‌های خواجگی مملکت دهقانان و فرمران پیشنهاد می‌گردد. مبلغ قرض تا 500,000 سومانی، معیار فایزی سالانه با پول ملی 18%. مهلت قرض تا 36 ماه. اقدام تا 30 اپریل سال 2023 عمل میکند. در نظر است که مهلت اقدام تمدید شود. اقدام بهار، اقدام فیض بخش. معلومات بیشتر طریق تلفنی 1885. امانت بانک، بانکی مردمی تاجیکستان.